از ادب و احترام به شما امیران عزیز ارجمندم، آقای رضا کیهان عزیز برنامه رو ادامه کنم. ممنون. خاورمیانه جراحی پلاستیک شده. چهره خاورمیانه رو ممکن میگه ما نتونیم درست بشناسیم. اون خاورمیانه ای که ما میشناختیم رو کاملا فراموش بکنیم. اصلا میشه گفت خب یاد خاورمیانه در معرض کلاشی قرار گرفت. این خاورمیانه داره صاحب یک هویت جدید میشه، نظام جدیدی پیدا میکنه و به کل داره معماری خاورمیانه در هم میریزه. رجب طیب اردوغان یک ارتش موازی درست کرده در ترکیه، سپاه سادات 40,000 نیرو، بخشیش در سوریه سرگرم جنگن و گروهی در لیبی. این سو توافق بین اسرائیل و کشورهای عرب و از توافق اسرائیل و کشورهای امارات خیلی ها انتظار داشتن در سکم جمهوری اسلامی که در بعضی از کشورهای عرب شورش بشه، چون اتفاقی نیفتاد، نه شورشی شد نه اعتراض چشمگیری صورت گرفت. بسیاری از کشورهای عرب تبریک گفتن و استقبال کردن، استقبال گرم از توافق اسرائیل و امارات. به هر حال ما امروز به خاورمیانه دیگری رو برو هستیم. جمهوری اسلامی هم که چیزی رو گفتیم پشت درمان هم میانه، پشت درمان و فاصلهش داره روز به روز با کل خاورمیانه بیشتر میشه. در برنامه امروز با چی هستیم؟ با یک کارشناس ارشد هم در رند کورپوریشن هم بنیاد دفاع از دموکراسی ها، آقای علیرضا نادر عزیز. علیرضا جان درود بر شما. درود بر شما هم میهنم. خوب هستیم. امیدوارم حال شما خوب باشه. خیلی ممنون. آقای نادر، خیلی ها از ایران پرسیدن که آقای نادر کی آمدن به آمریکا، چه دانشگاهی رفتن، چه کردن تا به امروز. اگه ممکنه خیلی خلاصه بفرمایید ممنون میشم. متولد تهرانم ولی اورنج کانتی کالیفرنیا من بزرگ شدم. 33 سال آمریکام، حدود 20 سال واشنگتن دی سی، الان واشنگتن دی سی زندگی میکنم. برای دانشگاهم یو سی سانتا باربرا، همین یونیورسیتی آف کالیفرنیا، و بعدش جورج واشنگتن یونیورسیتی. متخصص سیاست ایرانم. علیرضا نادر عزیز، چه تعداد ایرانی با شما همکاری میکنن؟ در FDG که الان کار میکنم دو نفر دیگه. دو نفر؟ سه نفر ایرانی هستیم. بعد یه سازمان فکر کنم 40 نفره، حدود 20 تا آنالیست که شاید نصفشون متخصص ایران و تحریم‌های آمریکا بر علیه ایران متخصص این سوژه باشن. آقای نادر عزیز، ما اولی که آمده بودیم به ایالات متحده آمریکا، به یه اروپیای اصلاح طلب ها در ایران عوامشون در ایالات متحده آمریکا بسیار فعال بودن. شمار زیادی از شخصیت های فکری در آمریکا از اصلاح طلب ها در ایران دفاع میکردن. خب کاخ سفید هم گوش شنوا داشت برای عوامل و دلال های اونها. من به نظر میسی که الان این گونه نیست، الان دیگه فضا در اختیار چنین گروه های قرار نداره. آمریکایی ها به کل از اصلاح طلب ها و اصلاح طلبی و رفرمیست ها در ایران قطع امید کردن و میدونن کار زیادی از اونها ساخته نیست. اونها بخشی لاینفک از نظام جمهوری اسلامی هستن. در چند سال اخیر خیلی طرز فکره، خب هم مردم ایران ولی مردم ایرانی آمریکا، حتی خیلی کسی که به سیاست علاقه دارن، تو دولت کار میکنن، تو دانشگاه کار میکنن، تو مقدار زیادی، شاید دانشگاه ها نه، بلکه دانشگاه فکر کنم هنوز خیلی طرز فکرشون بیشتر به سمت چپ باشن، ولی خیلی فکر کنم نظرشون درباره ایران خیلی عوض شده، درباره جمهوری اسلامی. حتی کسانی میتونم میگم که در اوباما
دولت اوباما کار میکردن و شاید در دولت بایدن کار کنن اگه انتخاب بشه. میدونن الان که خیلی دنیا عوض شده از موقع اوباما و خیلی به نظرم سخته که برای یه نفر بتونه به کسی بگه که آره، بس کسی مثل روحانی اصلاح طلب و همچین کسی میتونه وضع ایران رو بهتر کنه، برای که خودمون همه میبینیم حتی در واشنگتن، حتی آمریکایی‌ها خوب میدونن که ایران هیچ اصلا بهتر نشد از موقع برجام و نخواهد شد. و فکر کنم در باره خاورمیانه هم صحبت میکردین، اتفاقاتی که داره میفته به کسایی که در خود واشنگتن هستن، حالا تو دولت باشن یا نه، نشون داده که همه چی داره عوض میشه. یعنی اگه حتی دوباره بخواد آمریکا، حالا چه ترامپ چه بایدن رئیس جمهور بشه، اگه بخواد با جمهوری اسلامی دوباره مذاکره کنه، معلومه که منطقه خاورمیانه عوض شده و خاورمیانه متحد شده بر علیه جمهوری اسلامی. و فکر کنم در این یکی دو هفته اخیر خیلی معلوم بود برای کسانی که اینجا زندگی میکنن. اگه نگاه کنیم، اسرائیل قوی ترین لشکر خاورمیانه رو داره، قوی ترین نیروی هوایی خاورمیانه، و این خیلی برای ابوظبی امتیاز بزرگیه، بلکه اسرائیل با اجازه اسرائیل آمریکا میتونه اسلحه های خیلی پیشرفته تری به ابوظبی بفروشه. شاید در آینده مثلا هواپیمای F-35 F-35 که فقط در خاورمیانه الان اسرائیل داره و رادار جمهوری اسلامی هواپیما رو نمیتونه اصلا ببینه و خیلی خطر بزرگی برای نظام ایران، برای اینکه هر وقت اسرائیل یا ابوظبی بخواد میتونه ایران رو با این هواپیما بزنه. و از فکر کنم از نظر سیاسی و اقتصادی هم ضربه بزرگیه، برای اینکه اسرائیل میلیاردها دلار از ابوظبی سرمایه گذاری میبینه و میگیره در آینده، و در آینده فکر کنم عربستان سعودی هم خیلی احتمال زیاد باشه که جزو این اتحادیه بشه. و اگه خاورمیانه رو نگاه کنیم، می‌بینیم که کشورهایی که مخالف جمهوری اسلامی هم بعضشون خیلی بهتر از کشورهایی هستن که زیر اداره جمهوری اسلامی هستن، از ایران گرفته تا لبنان، سوریه، عراق. و فکر کنم نصف خاورمیانه خیلی جلوتر رفته از ایران و جاهای در خاورمیانه که زیر اداره جمهوری اسلامی هستن. و به نظرم خیلی شکست بزرگی برای خامنه ای بود و نشون میده که اسرائیل رو همه قبول میکنن، خیلی قبول میکنن در خاورمیانه، ولی جمهوری اسلامی خیلی قبول نمیکنن و دشمن بزرگشون میدونن. شکر از توضیحتون. این پرسش رو با خیلی از کارشناسا و شخصیت‌های صاحب نظر در میان گذاشتم، چیزی که با علیرضا نادر هم در میان بگذارم، ببینم نظر آقای نادر چیه. اتفاقاتی در دنیای ما داره میفته، ببینید در دوره بحران کرونا که بی‌سابقه است، یعنی حتی تا چند سال پیش تصورش هم نمی‌شد که یک کشور نفتیزی مثل ونزوئلا تولیدات نفتیش داره به صفر میرسه، به صفر، یعنی صفر، به صفر نزدیک شد. آقای پوتین قانون اساسی روسیه رو تغییر میده، قدرت خودش رو چارمیخه میکنه تا سال 2036. آقای الکساندر لوکاشنکو شکست میخوره در انتخابات، اونم شکست وحشتناک، مزالک با حمایت هایی که روسیه بهش انجام داده و حتی ظاهرا اعزام مردان خاکستری پوش یا جنگجویان خاکستری از روسیه قراره سر جا بمونه. یا اتفاقات در منطقه ما افتاده، همین توافق عرب اسرائیل، لشکرکشی ترکیه است به لیبی، لشکرکشی است به اینا، اتفاقاتی است که
ده سال پیش حتی تصورش هم نمیشد کرد. حتی 10 سال پیش تصور نمیشد کرد که یک کشور عرب با اسرائیل وارد مذاکره و گفتگو بشه و توافق برسه و آب از آب تکون نخوره در دنیای عرب. نه تظاهراتی بشه، نه مردم شورش بکنن، نه سنگ پرانی آغاز بشه. و حتی اعتراضاتی هم که شده مثلا از سوی ترکیه یا از سوی خود فلسطینی ها خیلی آرام بوده، کسی به طور جدی تهدیدی نکرده. اینا نشون دهنده تغییرات اوضاع ماست. حالا سوالم اینه که آقای علیزاده ممکنه با این همه اتفاق غافلگیر کننده ای که دنیا رو به شده باز هم انتظار غافلگیری بیشتر داشته باشیم، باز اتفاقی بیفته که برای خود ما تصورش هم مشکل باشه؟ خیلی بله، خیلی اتفاقات از انتخابات رئیس جمهوری آمریکا تا آینده ایران، سقوط جمهوری اسلامی، بحران در ایران، خیلی اتفاقات میتونه بیفته. به نظرم خیلی باید مواظب باشیم وقتی که کسانی که پیش بینی میکنن و میگن اگر اینطوری فکر نکنیم یا اینطوری در سیاست کار نکنیم این اتفاق میفته، بعد به این خیلی شک کنیم. برای که یادم زمان اوباما خیلی ها میگفتن که اگه برجام آمریکا برجام رو با جمهوری اسلامی امضا نکنه جنگ میشه. چندین سال دارن خیلی ها میگن که جنگ میشه با جمهوری اسلامی، کسی که میخوان جمهوری اسلامی فشار بذارن جنگجوان. و همین کسان خیلی هاشون میگفتن که اگه مثلا ابوظبی با یروشلم قرارداد بذاره قیامت میشه در فلسطین، در دنیای عرب قیامت میشه، مردم تظاهرات میکنن. و دیدیم که هیچ کدوم از اینا واقعی نبوده. حتی وقتی که آمریکا سلیمانی رو کشت جنگ نشد، خیلی ها میگفتن در واشنگتن جنگ جهانی سوم میشه اینجا، ولی این اتفاق نیفتاد. و فکر کنم یواش یواش طرز فکر خیلی عوض شده در خود خاورمیانه، در اسرائیل، در کشورهای عربی، که حتی سودان بخواد با اسرائیل رابطه دیپلماتیک برقرار کنه. سودان که خیلی طرفدار جمهوری اسلامی بود، و حتی فکر کنم مردمان خاورمیانه این که نیست فلسطین براشون مهم نیست، ولی خیلی بهش اهمیت نمیدن، برای اینکه فرهنگ خاورمیانه عوض شده هم در ایران و کشورهای دیگه. حتی خیلی حتی باشون رفت آمد میکنم در واشنگتن دی سی، خیلی ایرانیان آمریکا به نظرم در قبلا مخالف اسرائیل بودن خیلی، ولی طرز فکر اونا عوض شده. و احساس میکنم وقتی که طرز فکر مردم عوض شد، چون در ایران، بلاروس، اینجا این اتفاقات زیاد خواهد افتاد، نمیتونیم پیش بینی کنیم و بگیم چه اتفاقی میفته. ولی مثلا در انفجار بیروت دیدیم که حزب الله در لبنان خیلی مخالف داره، میدونستیم دربارش خونده بودیم در قبلا، ولی الان میبینیم که در خیابانه لبنان میتونیم ببینیم که مردم لبنان خیلی مخالف حزب الله و جمهوری اسلامی هم. و به نظر من تازه شروع این ماجرا است، یعنی چیزی رو ندید، یعنی بیشتر از این هم خیلی خواهد بود در لبنان، سوریه، ایران، بحران شدیدتر، فروپاشی اقتصاد در این کشورها، اول در لبنان بعد ایران به نظرم. و نمیتونیم پیش بینی کنیم چه اتفاقی خواهد افتاد، ولی سیستم‌های قدیمی دیگه کار نمی‌کنن و فکر کنم طرز فکرهای قدیمی دیگه کار نمی‌کنن، مخصوصا در سیاست آمریکا. آقای نادر، یه چند روزی جنجالی در ایران به پا افتاد و خود حکومت شروع کرد بر سر یک قرارداد دراز مدت 25 ساله با چین. امروز یکی از روزنامه های همین چند روز پیش روزنامه آسیا، روزنامه اقتصادی آسیا،
یکی از چیزهای صفحه نخستش این بود که چینی ها ایران رو یک سرزمین پرخطر میبینن و بانک های چینی حاضر نیستن با ایران معامله بکنن. فکر میکنیم اون هیاهو برای چی بود؟ هیاهو بر سر چین که چینی ها میخوان 400 میلیارد دلار در اینا سرمایه گذاری کنن، در که سابقه نداره چینی ها در کشوری حتی 100 میلیارد دلار سرمایه گذاری کرده باشن. این اعداد ارقام از کجا آمده بود و چرا آمده بود؟ من فکر کنم نقشه دولت روحانی اینه که چند ماه دیگه بتونه بخره از مردم ایران، و اگه بایدن رئیس جمهور شد بیشتر به مردم ایران دروغ بگه، مثلا ظریف، و بهشون بگه که اوضاع بهتر میشه، وضع اقتصاد بهتر خواهد شد، بایدن برای که میخواد مذاکره کنه با جمهوری اسلامی. و الان فکر کنم جمهوری اسلامی روشش اینه که وقت بگیره بیشتر، برای اینکه میدونه اتفاقاتی مثل آبان شاید در ایران دوباره بیفته. و فکر کنم این قرارداد چین، خب نمیخوام بگم هیچی نیست و خطرناک نیست، برای اینکه میدونم چینی ها شاید بعدشون نیاد که جزیره کیش رو بگیرن، یه پایگاهی در ایران بسازن، جاهای دیگه هم این کارو کردن مثل پاکستان، ولی به تعدادی که در روزنامه های ایران درباره صحبت کردن خیلی شک دارم. این 400 میلیارد دلاری که چین میخواد در ایران سرمایه گذاری کنه به نظرم غیر ممکنه، برای اینکه بانک های چینی با بانک های ایران رابطه ندارن اصلا. اگه با ایران رابطه برقرار کنن رابطهشون رو با بانک‌های آمریکایی از دست میدن. حتی در اروپا این چندین روز خیلی اروپایی‌ها شکایت کردن از سیاست آمریکا در سازمان بین‌الملل، همین سنپ، تحریم‌های سنپ بک بهش میگن. ولی اروپا هم اگه حتی مخالفت کنه با سیاست‌های جمهوری یا سیاست‌های آمریکا، بخواد مذاکره کنه با جمهوری اسلامی، بانک‌های اروپایی رابطه حاضر نیستن با بانک‌های ایرانی، حاضر نیستن باش رابطه داشته باشن. برای همین فکر می‌کنم دولت روحانی می‌خواد یه طوری مردم ایران رو گول بزنه و بگه که می‌تونیم تا چند ماه دیگه دووم بیاریم تا بایدن رئیس جمهور بشه. و فکر کنم خود این دروغه. این خب آره خیلی مخالف سیاست‌های بایدن هستن، ولی اگه بخواد ایران مذاکره کنه شاید چندین ماه، چندین سال طول بکشه این مذاکرات، و از نظر مالی فکر نکنم جمهوری اسلامی بتونه دووم بیاره. الان اگه حتی بورس تهران رو نگاه کنیم، الان بعضش خیلی خرابه، بورس تهران و از نظر اقتصادی هیچی بهتر نخواهد شد اگه بایدن هم رئیس جمهور بشه، که شاید هم نشه. به نظرم اگه جمهوری اسلامی رو با کمپ اسرائیل و آمریکا مقایسه کنیم، کاملا داره شکست میخوره. نمیخوام بگم خطرناک نیست، برای که هست هنوز خطرناک، ولی داره کاملا شکست میخوره از هر نظر. هر هفته به نظرم این داره معلوم میشه، از بیروت گرفته تا ابوظبی تا سیاست‌های آمریکا. آقای نادر، اگر از شما به عنوان کارشناس سیاسی و تحلیلگر ارشد بپرسم، بهترین پیشنهاد به شاهزاده رضا پهلوی کدامه؟ توضیحتون چیه؟ یعنی شما فکر میکنید که بهترین روشی که شاهزاده میتونه اتخاذ بکنه و سیاست خودش رو پیش ببره در جهت آزادی و خلاصی ایران، این توصیه شما چی؟ چه مشورتی میدید؟ من فکر کنم در آینده ایشون فرصت بزرگی خواهند داشت در ایران و جاشون در آینده خیلی با سر خواهد شد. الان خیلی کارها سخته، بلکه جمهوری اسلامی به نظر کافی ضعیف نشده به نظر من، و
خطر انتخابات آمریکا هم همینه که احتمالش هست خیلی سیاست اینجا عوض شه، ولی فکر کنم ایشون آینده خوبی دارن در ایران. میدونم در آمریکا طرفدار خیلی دارن در جامعه ایرانی، و حتی میدونم در واشنگتن با خیلی صحبت کردم، با خیلی در تماس هستم اصلا در کنگره آمریکا، ولی نمیتونم پیش بینی کنم و بهشون بگم کاری نیست ایشون بتونن همین الان کنن که اوضاع یهو کاملا عوض بشه، ولی فکر کنم یه فرصتی بزرگی براشون برسه در آینده و برای تمام مردم ایران، برای اینکه اگه اینطوری ایران ادامه بده به نظرم در نه فقط ایران، در تمام خاورمیانه جمهوری اسلامی شاید فروپاشی خواهد کرد. شاید از بیروت شاید شروع بشه، شاید از تهران، شاید از عراق، ولی اگه کشوری مثل جمهوری اسلامی نگاه کنیم، سیستم های ایدئولوژیک مثل شوروی، میتونم مثلا برای 40-50-70 سال دووم بیارم، ولی بالاخره به یه آخری باید برسم، و به نظرم وقتی به ایران رو نگاه میکنم مرحله آخر جمهوری اسلامی هم. یعنی ریزش در ایران قطعی و حتمی است، ریزش حکومت جمهوری اسلام. هیچ شانس دیگه به جمهوری اسلامی میتونی سرپا بمونی؟ احتمالش زیاد هست. این سوالی که خیلی ازم اینجا میپرسن اینه که خب در ایران مثلا زمان شوروی در لهستان خیلی مخالفت میکرد، گروه های مختلفی با کمونیست مخالفت میکردن، گروه های کارگران مثلا، گروه سالیداریتی در لهستان که بعد کمونیسم پیروز شد. یه سوالی که خیلی ازم میپرسن اینجا که چرا در ایران همچین چیزی نمیبینیم، یا تظاهراتی که در بلاروس دیدیم چرا در ایران نمیبینیم. ولی به نظرم جوابش معلومه، برای اینکه یه نظامی هست در ایران که مردم با هلیکوپتر شلیک میکنه، و هیچ جا همچین چیزی من ندیدم، نه در شوروی، نه در لهستان، نه در بلاروس که خب لوکاشنکو با مردم بلاروس خیلی بد رفتاری کرده، ولی تنیدن با هلیکوپتر بیان مردم رو بزنن، و جمهوری اسلامی حاضر با هلیکوپتر مردم رو بزنه. پس سوال اصلی اینه که چطور این عوض میشه؟ به نظرم بالاخره باید عوض بشه این طرز رفتار، ولی هنوز جمهوری اسلامی قوتش رو داره، و به نظر من برای همین باید آمریکا سیاست maximum pressure رو ادامه بده، فشار حد اکثر، که جمهوری اسلامی نتونه بیاد مردم رو به هلیکوپتر بزنه. برای اینکه اگه بتونه این کار رو کنه، خب احتمال شورش و تظاهرات در ایران خیلی کمتر خواهد بود. حتی رفتار دنیا با بلاروس خیلی فرق میکنه تا ایران. وقتی که ایران سال پیش در آبان شورش شد، به نظر من روزنامه های بین‌المللی خیلی بهش توجه نکردن، ولی خب بلاروس خیلی بیشتر بهش توجه میکنن، برای اینکه اروپاست. و متاسفانه تا جمهوری اسلامی به اندازه کافی ضعیف نشه، این تغییرات رو به نظر من در ایران نخواهیم دید. تشکر میکنم علیزاده نادر عزیز، بسیار آموزنده مثل میشه. آیلاده اجازه که باز هم در خدمت شما باشیم، با تو گفتگو کنیم، بریم از حضور سپاس گزارم. رضا کیان عزیز برنامه رو اجرا کرد، ازش ممنون. تا گفتگوی دیگه، دست به درد. شب بخیر.